سلام به شما. امیدوارم که حالتون خوب باشه. من اومدم پارک آب و آتش تهران، یکی از پارک‌های بزرگ و خیلی قشنگ تهرانه و یه پل خیلی معروف توی این پارک هست که امروز میخوایم بریم با هم این پل رو ببینیم. این قسمت که میبینید پارک آب و آتش هستش که سمت غرب پل طبیعت قرار گرفته و سمت دیگه پل پارک طالقانی هستش که این پل در واقع این دوتا پارک رو به هم دیگه متصل میکنه. همونطور که میبینید سمت شمال این پل کوه دماوند، قله دماوند و رشته کوههای البرز هستش که واقعا از اینجا قشنگه، خیلی چشم انداز خیلی قشنگی داره. از روی پل بدون هیچ مانعی میشه نمایی از تهران و کوه‌ها رو داشت. این پل در واقع 3 طبقه هستش. طبقه بالا که الان من هستم طبقه ایه که یه ویو خیلی خوبی داره به تهران همونطور که میبینی و خب خیلی جای دیدنیه و همینطور که میبینید خیلی هم شلوغ و مردم میان برای دیدن این پارک، برای دیدن این پل، یعنی در واقع برای دیدن چشم اندازی که از روی این پل میشه داشت و خیلی جای خوبیه برای عکاسی. کسایی که عکاسی دوست دارن میتونن از اینجا عکسای خیلی قشنگی بگیرن. یه طبقه پایین تر هست که نیمکت داره طبقه پایین تر همونطور که میبینید نیمکت و صندلی و اینا داره که میشه همزمان نشست. اینجایی که من الان دارم رد میشم در واقع همه دارن عکس میگیرن روی این پل. یه طبقه پایین تر از این طبقه که بهتون نشون دادم هم هست که اونجا رستوران و کافه هستش و در واقع وقتی که اینجا تشریف میارید میتونید برید پایین ترین طبقه این پل کافه و رستورانش رو استفاده کنید. همونطور که میبینید خیلی اینجا شلوغه چون خیلی جای معروفیه، یعنی در واقع یکی از جاذبه های گردشگری تهران همین پل هستش. حالا میریم قسمت بالاتر، من از اونجا یه ویو کلی باز بهتون نشون میدم.
من میخوام در واقع برم بالا تا بتونم یه نمای بهتری رو به شما نشون بدم. خب رسیدیم بالاترین قسمت پل که اینجا واقعا دیگه بهترین نما رو میشه داشت. البته این دور این قسمت فنس داره اما میشه عکاسی کرد. از اینجا اگه نما رو ببینید واقعا خیلی قشنگه. خود نمای پارک هم هست. حتما اگه اینجا نیومدی تشریف بیارید. این اتوبانی که از زیر این پل رد میشه اتوبان مدرس هستش که در واقع یکی از معروفترین اتوبان‌های تهران به حساب میاد. یه اتوبان شمال به جنوب هست. در ضمن این پل شب که میشه تمام چراغاش روشن میشه. چراغای رنگی داره که خیلی خیلی قشنگه. میتونید توی اینترنت عکساشو سرچ بکنید ببینید که واقعا توی شب هم خیلی قشنگه اینجا. حالا امروز دیگه اینجا یکم زیادی شلوغه ولی روزای دیگه معمولا اینقدر شلوغ نیست و میتونید از فضا خیلی بهتر لذت ببرید، چون یکم الان به خاطر حجم زیاد جمعیت عکس گرفتن و لوکیشن که برای عکس گرفتن باشه اینا یکم سخت پیدا میشه، چون همه میخوان توی یه فضای مشخصی عکس بگیرن. داریم نزدیک میشیم به انتهای پل و گفتم در انتهای شرقی این پل پارک طالقانی هستش که خیلی پارک قشنگیه. پارک طالقانی هم یه پارک تقریبا جنگلیه، نه کامل، ولی خب همونجور که دارید الان میبینید درختای خیلی زیادی داره و پارک خیلی قشنگیه. یه مطلبی هم و در مورد دسترسی به این پارک ها، اگر با وسایل حمل و نقل عمومی بخواید تشریف بیارید میتونید از مترو استفاده کنید. ایستگاه حقانی دقیقاً دم پارک طالقانی هستش، همین پارکی که داریم الان واردش میشیم و از اونجا میتونید وارد پارک طالقانی و بعدم پل و بعد هم پارک آب آتش بشید.
باغ کتابم در واقع توی همین پارک طالقانی، در یک قسمتی از این پارک طالقانیه که در واقع ورودش میتونید از اینجا برید. این هم نمای پل از بیرون. ممنونم که تا اینجا همراه من بودید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک کنید و برام کامنت بذارید، باعث میشه که ویدیوم بیشتر دیده بشه. و اگر که سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید و دکمه نوتیفیکیشن رو روشن کنید تا بقیه پست‌ها بهتون نمایش داده بشه. امیدوارم هر جا که هستید خوب باشید. خداحافظ.